اگر شما یه وبسایت رو تازه راه اندازی کردین و میخواین بدونین که تولید محتوا رو چجوری شروع کنم و چجوری ادامه بدم، حتما تا آخرین ویدیو با ما همراه باشید. من مرتضی گودرزی هستم و میخوام بهتون یه روش ساده بگم که چجوری تولید محتواتون رو در یک سایت نوپا شروع کنید. فرض کنیم که شما یه سایت نوپا دارین، تیم بزرگی ندارین و میخواین تولید محتوا رو برای سایتتون شروع کنین. این قدم اوله، اما اگر شما بخواین همینطوری در مورد مطالبی که مربوط به سایتتون هست محتوا تولید کنین، بعد از یک مدت با انبوهی از محتوا مواجه میشین که شاید خیلی هم به هم ربطی ندارن و نمیتونن سئو سایت شما رو ارتقا بدن. این یک روش ساده داره و با یک برنامه‌ریزی درست میتونین تولید محتوای سایتتون رو به سمت صحیح پیش ببرین. هر سایتی یه موضوعی داره. قطعاً سایت شما هم یک سری موضوعات اصلی داره. برای اینکه بدونین تولید محتوا رو چجوری شروع کنین و چجوری پیش ببرین، شما نیاز به نوشتن مگا کانتنت در شروع کار دارین. مگا کانتنت یا محتوای مادر یا محتوای جامع در واقع محتوای بزرگی هست که تمام محتوای سایت شما در ادامه به اون لینک خواهد شد. شما اول باید حداقل 5 تا عنوان اصلی برای سایتتون پیدا کنید، 5 تا کلمه کلیدی اصلی که ریشه های سایت شما رو تشکیل میدن. فرض کنید سایت شما در مورد عکاسی هست. دوربین عکاسی میتونه کلمه کلیدی اصلی شما باشه که راجبش مگا کانتنت تولید کنید. شرایط مگا کانتنت چی هست؟ اینکه حداقل باید یه مطلب 5 تا 7000 کلمه‌ای باشه. بیشتر مقالاتی که بعداً قراره تولید بشه توی سایتتون رو باید توی مگا کانتنت بتونید بهش اشاره کنید. این اشاره کردن برای چی هست؟ برای اینکه وقتی این مطالب ثانویه شما تولید میشه بتونه به مگا کانتنت شما لینک بشه و اصطلاحاً فرزندان اون مگا کانتنت متولد بشن. محتوای ثانویه شما در واقع محتوایی هستن که به مگا کانتنت های اصلی سایتتون لینک میشن. این شروع لینک سازی شماست و در ادامه وقتی که شما وارد محتوا نوشتن روتین روزانه میشین، اون محتواهای روزانه به محتواهای ثانویه شما لینک میشن. در واقع یک رابطه مادر فرزندی بین کل محتوای شما به وجود میاد. لینک دهی صحیح داخلی به این ترتیب توی سایت شما ایجاد میشه و میبینید که چقدر سریع پیج های شما و محتوای شما رنک میگیره و توی صفحات بالای گوگل میاد. نکته مهم در مورد مگا کانتنت اینه که باید اون موضوع قبل از اینکه مطالب معمولش نوشته بشن در سایت وجود داشته باشن. شما نمیتونید محتواهای زیادی تولید کنید بعد برگردین و یه مگا کانتنت براشون بنویسین. تاریخ انتشار مگا کانتنت باید قبل از تاریخ انتشار محتوای زیر مجموعش باشه. این ارزش لینک دهی به اون مقاله رو خیلی بالا میبره. بذارین یه مثال بزنم. فرض کنین که ما یک سایت عکاسی داریم. قبل از هر چیز باید بیایم در مورد عکاسی یا در مورد دوربین مگا کانتنت تولید کنیم. به این شکل که مثلا توضیح میدیم که اصلا عکاسی چی هست، دوربین چی هست، چه نورهایی وجود دارن، کادربندی چی هست، لنز چی هست، انواع خود عکاسی چی هستن، چه نورهایی داریم و اینها هدینگ های اون مطلب رو تشکیل میدن. و وقتی در مورد نور صحبت میکنیم توی همون مگا کانتنت باز باید بنویسیم که سافت باکس چی هست، رینگ لایت چی هست و انواع نورهایی که وجود دارن. اینها رو در حد پاراگراف توی مگا کانتنت ما توضیح میدیم به خاطر اینکه محلی باشه که وقتی ما یک مطلب اختصاصی در مورد سافت باکس تولید میکنیم بتونیم به مگا کانتنتمون همون بخشش لینکش کنیم. این ارزش مقاله خود مگا کانتنت و اون مطلبی که تولید شده رو به شدت بالا میبره. حالا که با اهمیت مگا کانتنت آشنا شدین، باید بگم اولین قدمی که باید برای تولید محتوا توی سایتتون بردارین تولید مگا کانتنت هست. کلمات کلیدی درست و صحیح رو برای مگا کانتنتتون انتخاب کنین و تولید محتوا رو شروع کنین.
امیدوارم این محتوا براتون مفید بوده باشه و اگر اینطور هست اون رو با دیگران به اشتراک بذارید. ممنون.